ببین امروز نشد بذاریم فردا با ماشین میام بگیریم. ببین امروز نشد بذاریم فردا با ماشین میام بگیریم. گرم میخوایم بریم بالا رو نگاه کنیم. مثلا آقا میزنه گل اینجا خوش شد الان بزن $100
اینجا خوش شد الان بزن $100 Efendim ağa test gelsin han birer gelsin han. Yes. Hiç be hiç. شاه